دیشب با هم قرار گذاشته بود که توی رستوران با هم دیگه بریم شام بخوریم. خودم همه اینا رو دیدم. این همه مدت با هم حرف میزنن. من هیچ وقت باش حرف نزدم، فقط سمیم بهش مشاوره میداد. من کاری نکردم. رومی همیشه سفارش میداد آهنگ بزنه، حتما اون این کارو کرده بود. اون به مدیرشم دروغکی تلفن زده بود، خودشو زنمو جا زده بود. حتما اون این کارو کرده، من نمیدونم. شنیدی؟ حرفای عمه رو شنیدی نه؟ شنیدی چه حرفی زد؟ زخم بی آبرویی رو اگه با مرهم دلسوزی میخواستی درمان کنی، پس زخم واقعی حال است. منظورشو فهمیدی آبجی؟ که چی میخواست بگه؟ همون بحث ازدواج. آرزو داره حمزه و حاله ازدواج کنه. واقعا پسر منم آدم بی دست و پایی نیست که هر چی بگه انجام بده. بدون اجازه من اون حتی نفسم نمیکشه. اون به مامان بزرگش احترام میذاره و برای حالم دلسوزی میکنه. اگه مامان بزرگشو کنارشون بشونن و چند جمله احساسی بگه، حمزه چشم بسته جواب بله رو میده. اینو خودت هم خوب میدونی. وقتی من کاری نکردم پس چرا قبول کنم؟ قبول نمیکنم. اول از همه باید رومی رو نجات بدم، سمین رو نجات بدم و از همه مهمتر حمزه رو. تو نمیتونی ریسک کنی شهناز. هر کاری میخوای بکنی الان وقتشه. باید عجله کنی. صدات در نیاد. اینو بگیر. این چیه؟ پوله و آدرس خونه بی سرپرستم. اگه دلت خواست میتونه اونجا بری، وگرنه هر جا میلت میکشه همونجا برو. من چطوری برم؟ با این پاهات میتونی بری دیگه. همون پاهایی که میرفتی خرمو میدیدی. زنمون، شما به خاطر اتفاق سمین عصبانی نه، ولی من قسم میخورم من از تلفنش استفاده نکردم. حتی حمزه گفته بود که همه واقعیت رو پیدا میکنه، بعدش همه میفهمن که من راست میگم. زنمون باور کنین من دارم به من میگی دروغگو؟ جلو روی خودم بهم میگی دروغگو؟ بیا زنمون باور کنین. بهت گفتم صدات در نیاد. بی سر و صدا از اینجا برو. زنمون من کجا برم؟ بهت گفتم دیگه خونه بی سرپرستان. ولی یه جای دیگه هم هست بهتر از اون. کجا؟ پل بالای رودخونه. اما قبل از انداختن یه سنگ رو به کمرت ببند، وگرنه جسدت بالای آب میاد. یا هم جلوی قطار خودتو بنداز. ساعت 6 قطار از ایستگاه حرکت میکنه. یا هم جلوی ماشین خودتو بنداز. زنمو یکم دیگه به من مهلت بدین. من به بابام میگم بیاد و من از اینجا ببره. زنمو خواهش میکنم. اون که اصلا نمیاد. وقتی کارای تو رو بشنوه حتما میگه اینو بکشین. و رسول اون که از قبلا هم قصد کشتن تو داره. زنمو من به همینم راضی. بمیر ولی تو خونه من نمیخوام بمیری. فهمیدی؟ گم شو بیرون. برو بیرون. زود باش از اینجا برو. ساکت میگم ساکت باش. ساکت. زنمو بیرون نبیجا تاری که من نمیتونم که این تو
مگه چه کار خوبی کردی که میخوای روز روشن بری؟ میخوای به جایزه بدی؟ زنمو شما رو جون رومی قسم میدم. زنمو شما رو جون حمزه قسم میدم. خفه شو. چرا اسم حمزه رو میاری؟ چرا دوباره اسم حمزه رو به زبونت میاری؟ من آدم احمقی نیستم. با فکر و دقت همچین نقشه ای رو کشیدم. نمیذارم نقشم رو خراب کنی. همه یه درا رو به روت میبندم. اگه خودتو به آب و آتیشم بزنی بازم هیچ کس بهت اعتماد نمیکنه. فهمیدی؟ گم شو بیرون. دستم نشنوم در بزنی. من همینجا پشت درم. نشنوم در بزنی وگرنه همینجا چالت میکنم. زنمو درو باز کنین. من کجا برم؟ زنمو میترسم. زنمو درو باز کنین. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.